گفتنیم بود خاقانی دریغا بوی من باشد، دریغا زان که من گشتم دریغا بوی خاقانی. پسرم باعث افتخار من بود و هست و نام نیکی که به جا گذاشته همیشه جاودانه، همه جا با منه و وجودش رو پشت سرم همیشه احساس. الله رضا رو یک آرمانگرای بزرگ جاشو خیلی خالی، خیلی حیف شدم. اولین چیزی که به نظرم میرسه اینه که من عاشق رضا بودم. خیلی مثلا نمیتونم راجبش چیزی بگم، احساسم نیمی از وجودم رفته. هر حال خیلی خیلی تو قلب ما هستی. اون حرفی که میتونم بزنم رضای گل بود، خیلی هم زودتر هست. نمیدونم، فقط این تغییرم نمیدونم. فقط میتونم بگم حیف رضا واقعا دنیای عجیب غریب زندگی. رضا بمب انرژی بود. دنیاش خیلی بزرگ بود. دوست داشتنی خلقه خیلی خیلی دلم برش تنگ شد. رضای نازنین یک جوان بی‌نظیر، فعال و پر از انرژی مثبت. خیلی مرد بود توضیح رسون. آبرو داد به اسم نایب، چه ساده با صفا و کاری کوشان. عشق و امید به زندگی. چی بگم؟ پسر دوم من. یه مدیر خوب. رضا رو که نمیشون در یک جمله بست حتی در یک صفحه یک کتاب هم نمیشه برداشت. اون لبخنداش که واقعا عالی بود. مثلا هیچ موقع یادم نمیاد. والا رضا به نظر من یک واقعیت همیشه زنده است. در مورد رضا جان میتونم همین جمله رو بگم که این برادرم رضا جاش اینجا. بهترین رفیقت از دست بدی، ولی هر وقت حرفش هست و یادش هست همه خنده، همه میخنده، همه خنده به لبش. بزرگترین چیز رضا همین. رضا وقتی ناخن یه دوستی بود که جایگزین نداره. کسی که با داشتن نام و نشان و ثروت همیشه شرافت خودش رو حفظ کرد. رضا پسر با محبت، صاف و ساده، دوست داشتنی، مردم‌دار و خوش برخورد. آقا رضا با رفتنش غمی که در دل ما گذاشت هیچ‌وقت فراموش شدنی نیست، جاش هم همیشه خالیه. واقعا روح شاد. انرژی و امید به زندگی. وقتی که خداوند فرشته کم میاره، بنده های خودش رو از روی زمین برمی‌داره و اونا رو به عنوان فرشته های خودش انتخاب می‌کنه. اون فکر کنم رضا یه فرشته بود و خداوند برای خودش. سر بسیار انسان ما و دوست داشتنی. جای بابام بود، جای برادر بزرگترم بود، دایم بود. از وقتی یه آقا نایب رفته دیگه نخندیدم. یه دوست خوب برای من و یه دوست بسیار خوبتر برای پسرم شهریار بود. دایی رضا بهترین دایی دنیا بود، منم عاشقش بودم. کویر چشم من دگر به گریه تر نمی شود. در این هجوم لحظه ها تو را خبر نمی شود. صدای آه آسمان نشان به این نشانه داد که شام تار دوریت دگر سحر نمی شود.
ببین بی تو چه خاموشم چه سردم، به یاد تو خلوتم را تازه کردم. به یاد لحظه های با تو بودن، تو را در شعر تنهایی سرودن. نفس در سینه ام جایی ندارد، زمان امروز و فردایی ندارد. کجایی همدم شبهای شیرین، کجایی همسفر ای یار دیرین. هزاران لعن و نفرین بر زمان باد، چه ناحق برگ سبز از شاخه افتاد. خدا حافظ رفیق خنده هایم، خدا حافظ دوای گریه هایم، خدا حافظ غرور پای بر جا. پس از تو ماندم تنهای تنها. خدا حافظ رفیق خنده هایم، خدا حافظ دوای گریه هایم، خدا حافظ رفیق خنده هایم، خدا حافظ دوای گریه هایم. تو فریاد سکوت بیکرانی، تو از ایل و تبار آسمانی، تو رؤیایی ترین شعر زمانی، تو آغاز بهار بی خزانی. کجایی همدم شبهای شیرین، کجایی همسفر ای یار دیرین. خوشا آن خاطراتی که از تو دارم، تو را دست خدایت می سپارم. خدا حافظ رفیق خنده هایم، خدا حافظ دوای گریه هایم، خدا حافظ تمام خاطراتم، خدا حافظ رفیق لحظه هایم.